سلام. امشب یه شب خاصه، یه شب که زمین آسمون رو دعوت کرده به یه گفتگوی بی کلام و قطره‌های بارون حرف‌های ناگفته آسمون رو آروم و نرم روی زمین می‌نویسن. گوش کن، صدای بارونه، یه موسیقی که از دل طبیعت میاد، یه نوای آرامش بخش که قلبت رو سبک‌تر میکنه. اگه چشماتو ببندی انگار میتونی قطره ها رو روی پوستت حس کنی، یه هوای تازه، یه حس ناب، یه لحظه ناب. نفس عمیق بکش، آروم. بذار این صدا تو رو با خودش ببره. بارون که میباره انگار همه چیز تغییر میکنه. ما هم انگار یکم سبکتر میشیم. دیگه اون سر و صداهای اضافه توی ذهنمون کم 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 رنگ میشن. فقط یه چیز باقی میمونه، صدای بارون. یه قطره، بعد یه قطره دیگه، بعد هزاران قطره که با هم یکی میشن و زمین رو نوازش میکنن. چشماتو ببند، خودتو بسپار به این لحظه. همه فکرهای اضافی رو کنار بذار. الان فقط اینجایی، همینجا، زیر یه آسمون که بارونیش قشنگ ترین لالایی دنیاست. یادته اون روزایی که بارون میبارید و تو پشت پنجره می نشستی، به قطره هایی که روی شیشه سر میخوردن زل میزدی؟ یه حس عجیبی داشت، نه؟ یه جور دلتنگی شیرین، یه جور آرامش که فقط تو شبای بارونی میشه پیداش کرد. گاهی بارون فقط یه بارون نیست، یه پیام داره، یه حرف، یه خاطره. شاید تو این لحظه کسی یا جای دیگه دنیا با همین بارون داره یاد تو میفته. شاید این همون صداییه که همیشه دلت براش تنگ میشه. چشماتو ببند، یه نفس عمیق بکش. حالا رهاش کن.
با هر نفس یکم از سنگینی روز رو رها کن. با هر قطره بارون یه تیکه از خستگیاتو بشور. الان وقتشه که سبک بشی. همه اون فکرهای اضافه، همه اون دغدغه هایی که ذهنتو شلوغ کرده بودن بذار برن. صدای بارون رو بشنو. این صدا برای توه. یه هدیه از شب، یه نوازش آروم از طبیعت. حالا دیگه یه چیز باقی مونده، آرامش، یه حس سبک، یه خواب عمیق که کم کم داره تو رو در بر میگیره. ذهن آروم، بدن رها. هیچ عجله‌ای نیست، هیچ نگرانی نیست. همه چیز خوبه، همه چیز امنه. تو در آغوش شب هستی. بارون داره قصه‌شو برای تو تعریف میکنه. چشماتو ببند. بذار این صدا تو رو آروم کنه. بذار شب تو رو بغل بگیره. شب، بارون، یه خواب آروم، همه چیز در امن ترین حالت ممکنه. فقط گوش کن به صدای قطره هایی که نرم و آروم سقف شب رو نوازش میکنن. چشمهاتو ببند. راحت باش، سبک باش. حالا دیگه وقت خوابه. وقت یه رویای بارونی. شب خوش.